اول از همه پروفیل بر رو روی 45 درجه تنظیم میکنم. 2 تا قوطی 20 در 60 دو سرفارسی مخالف به طول 65 لازم دارم. 4 تا هم 20 در 60 یه سرفارسی به طول 40. حالا با اینا 2 تا یو میسازم و به اندازه ضخامت الوار چوبم از دو طرف یو میام پایین و با 20 در 60 دو سر صاف به طول 61 دو سر یو رو به هم وصل میکنم. طول الوار هم 90، پس با 2 تا پروفیل 20 در 20 به طول 58 دو سر صاف پایه ها رو به هم کلاف میکنم که الوارم از هر طرف 10 سانت از شاسی بیرون بزنه. نظرتون برام مهمه. بهار اربابی هستم، دختر آهنگر.